اونا مفسد فی الارض بودن. نمیشد بهشون رحم کرد. اگر رحم میکردیم نمیتوانستیم رضایت مردم رو به دست بیاوریم. من از اعدام ها لذت نمیبردم، اما این وظیفه ما بود. شرایط روحی و اجتماعی آن زمان استثنایی بود و من هم با تمام قدرت و شجاعت وارد این میدان شدم. این جملات سخنان یکی از رهبران گروه‌های افراطی یا نیروهای تروریستی نیست، بلکه گفته‌های شیخ صادق خلخالی، نخستین حاکم شرق دادگاه‌های انقلاب پس از پیروزی انقلاب 1357 است. روحانی که نامش در همان ماه‌های اول انقلاب با اعدام‌های سریع و گسترده گره خورد. او به گونه‌ای عمل کرد که لقب‌هایی مثل قاضی مرگ، جلاد انقلاب و مظهر خشونت انقلابی را در تاریخ به نام خود ثبت کرد. بسیاری از پژوهشگران معتقدند اگر خلخالی وجود نداشت، روند تثبیت اولیه جمهوری اسلامی با همان سرعت و شدت پیش نمی‌رفت. او همان چهره‌ای بود که توانست بخش بزرگی از مقام‌ها، افسران ارشد، مدیران، شاه دوستان و وابستگان پهلوی را در مدت زمان بسیار کوتاه از صحنه جامعه حذف کند. این حذف‌ها تنها از طریق انتقال قدرت سیاسی نبود، بلکه در بسیاری موارد مستقیم به جوخه اعدام ختم شد. در 24 بهمن 1357 تنها چند روز بعد از ورود خمینی به ایران، حکم رسمی انتصاب خلخالی صادر شد. متن حکم که بعدها بارها در رسانه‌ها تکرار شد چنین بود: جناب حجت الاسلام آقای شیخ صادق خلخالی به جناب عالی مأموریت داده می شود تا در دادگاه‌هایی که برای محاکمه متهمین و زندانیان تشکیل می شود حضور یافته و پس از تکمیل مقدمات طبق موازین شرعی حکم صادر نمایید. روح الله موسوی خمینی. این جمله مهمترین سلاح حقوقی و سیاسی خلخالی شد. او بارها گفت من هر چی کردم با حکم امام بود. هیچ کس نمیتواند بر من خورده بگیرد. همین جمله باعث شد تا بسیاری از مسئولان و حتی گروه‌های مصلحت‌گرا یا معتدل حکومت در برابر او سکوت کنند. روزهای نخست انقلاب پر از آشوب، هیجان، تغییرات سریع و احساسات انقلابی بود. جامعه در تنشی شدید میان نفرت از گذشته و امید به آینده قرار داشت. حکم خمینی و شخصیت جسور و بی‌ملاحظه خلخالی دقیقاً در چنین فضایی با هم تلاقی کردند. نکته مهم این است که در دادگاه‌های تحت نظر خلخالی چیزی به نام محاکمه کامل در مفهوم حقوقی و قضایی وجود نداشت. نه وکیل، نه دفاعیات رسمی و نه امکان تنظیم اعتراض. حتی برخی از متهمان پیش از آن که حکم کتبی صادر شود عملاً اعدام شده بودند. یکی از مثالهای مشهور امیرعباس هویدا، نخست وزیر 13 ساله دوران پهلوی دوم بود. طبق نقل محسن کدیور از وزیر دادگستری وقت، هویدا اصلاً محاکمه نشد. او در زندان کشته شد و بعد اعلام شد که اعدام شده است. این روایت بعدها توسط چند تن از انقلابیون همان دوران هم تایید شد. پس از آن بسیاری از مقامات پهلوی یکی پس از دیگری به جوخه‌های تیرباران سپرده شدند. سپهبد امیرحسین ربیعی، فرمانده نیروی هوایی، سپهبد مهدی رحیمی، رئیس شهربانی و فرماندار نظامی تهران، سپهبد منوچهر خسروداد، فرمانده نیروهای ویژه هوابر، ارتشبد نعمت الله نصیری، رئیس ساواک در دوران شاه، سپهبد ناصر مقدم، آخرین رئیس ساواک که حتی از مخالفان شدید شکنجه بود، سپهبد نادر جهانبانی، معاون نیروی هوایی و چهره محبوب میان خلبانان. اینها تنها بخش کوچکی از فهرست بسیار بلند اعدام شدگان بود. اعدام‌های اولیه در مدرسه رفاه انجام شد، جایی که خمینی در روزهای نخست ورود به ایران در آن مستقر بود. بخشی از ساختمان به محل بازجویی و صدور احکام تبدیل شده بود و پشت بام آن میدان تیر گفته میشد. در آن دوران دادگاه‌های انقلاب تنها وظیفهشان احراز هویت بود، نه محاکمه. چون از نظر آنها این افراد متهم نبودند، مجرم بودند. این نگاه دقیقاً همان پشتوانه ذهنی بود که به خلخالی قدرت میداد تا بگوید وقتی کسی مصداق مفسد فی الارض باشد، محاکمه لازم ندارد. حکم او روشن است، اعدام. خلخالی از دوران نوجوانی شاگرد خمینی بود. 13 سال نزد او درس خواند و در جلسات خانوادگی رفت آمد داشت. در جوانی به نواب صفوی و فداییان اسلام گرایش داشت. جریانی که رویکردی انقلابی رادیکال به مسلحانه علیه حکومت وقت داشت. خلخالی بعدها گفت من از همان ابتدا فکر می‌کردم که اسلام بدون قاطعیت نمی‌تواند پیروز شود. همین روحیه تند و بی‌پروا چیزی بود که خمینی در او می‌پسندید. وقتی علی اکبر منتظری پیشنهاد کرده بود که آیت الله قاضی طباطبایی برای سمت حاکم شهر مناسب تر است، بخشی از روحانیان انقلابی مخالفت کردند و گفتند
او زیادی محتاط است. خلخالی بعدها گفته به من گفتند اگر کسی را اعدام می‌کنی باید بایستی و صحنه را تماشا کنی. من هم همین کار را می‌کردم. من از اعدام‌ها خوشحال نمی‌شدم، اما معتقد بودم وظیفه انقلابیم را انجام می‌دهم. در مرداد 1358 خلخالی به کردستان اعزام شد تا با گروه‌های مخالف نظام تازه تأسیس سرکوب برخورد کند. در آنجا دستور اعدام 10 نفر را صادر کرد. اغلب از اعضای هواداران حزب دموکرات و کمونه. این بخش از عملکرد او هنوز یکی از حساس‌ترین و مورد مناقشه‌ترین بخش‌های تاریخ معاصر ایرانه. اواخر همان سال او دستور تخریب آرامگاه رضاشاه در حرم شاه عبدالعظیم را صادر کرد. این اقدام جنجالی بود، زیرا بسیاری معتقد بودند که تاریخ را باید ثبت کرد، نه نابود. اما خلخالی گفت نمادهای طاغوت باید از ریشه برچیده شود. در پایان سال 1358 4 چهره مهم روحانی، شیخ محمد یزدی، آیت الله مهدوی کنی، محمد امامی کاشانی، ابوالقاسم خزعلی به طور محرمانه نزد خمینی رفتند و گفتند روش‌های خلخالی باعث بی‌اعتباری شرع می شود. دادگاه‌های او نه شرعی است و نه قانونی. خمینی پس از شنیدن توضیحات تصمیم گرفت خلخالی را از سمت حاکم شهر برکنار کند. حتی دستور داد تصاویر مشترک خود و او در تلویزیون پخش نشود. با این حال خلخالی گفت من این حکم را به عنوان مدال افتخار پذیرفتم. کار من تمام شده بود. اما این پایان نفوذ او نبود. خلخالی بعدها در دوره‌های اول و دوم مجلس شورای اسلامی نماینده شد. همچنین عضو مجلس خبرگان و تولید حرم شاه عبدالعظیم نیز بود. اما پس از درگذشت خمینی او بدون پشتوانه سیاسی شد. در انتخابات‌های بعدی شورای نگهبان او را رد صلاحیت کرد، با این استدلال که سواد کافی و صلاحیت اخلاقی ندارد. او در پاسخ گفت من کسی بودم که دستور مصادره اموال خاندان پهلوی را امضا کردم. من بودم که با حکم امام طاغوتی‌ها را اعدام و انقلاب را تثبیت کردم. امروز میگویید صلاحیت ندارم، اما اعتراضهای او فایده‌ای نداشت. خلخالی کم کم به حاشیه رانده شد. پس از کنار گذاشته شدن از جایگاه حاکم شهر، صادق خلخالی هنوز تصور میکرد که در آینده دوباره به موقعیت‌های قدرت بازگردانده خواهد شد. او خود را نه یک قاضی ساده بلکه یکی از ستونهای تثبیت انقلاب می‌دانست. فردی که به تعبیر خودش سنگین‌ترین مسئولیت‌ها را در لحظات خطر بر دوش کشیده بود. اما ساختار قدرت پس از سال 1360 رو به سمت سازماندهی، قانونگذاری و نظم اداری حرکت می‌کرد. و دیگر آن هیجان اولیه و فضای انقلابی پرخاشگر جای خود را به نهادهای رسمی و کنترل شده می‌داد. در چنین فضای شخصیت‌هایی مثل خلخالی که با سرعت و شدت عمل شناخته می‌شدند، کم کم به زاهد تبدیل شدند. خلخالی در دوره‌های اول و دوم مجلس شورای اسلامی نماینده شد، اما رفتار و سخنان او همچنان بوی گذشته را با خود داشت. در نطق‌های پیش از دستور بارها به دفاع از عملکرد خود در دادگاه‌های انقلاب پرداخت و حتی در یکی از مشهورترین نطق‌هایش گفت اگر من نبودم انقلاب شکست می‌خورد. من بودم که طاغوتی‌ها را سر جایشان نشاندم. من بودم که اموال شاه را مصادره کردم. من قاضی امام بودم. این جمله من قاضی امام بودم یکی از کلیدی ترین عباراتی است که نشان دهنده ذهنیت خلخالی نسبت به خودش است. او جایگاهش را فراتر از قانون، نهاد، سازمان یا حتی رأی مردم می‌دانست. او خود را امتداد مستقیم حکم شرعی صادر شده از سوی خمینی می‌دانست. همین نگاه باعث شد تا با بسیاری از نمایندگان و حتی وزیران و مسئولان وقت درگیر شود. و این حال نتیجه این درگیری‌ها یک چیز بود. و هرچه بیشتر سخن می‌گفت بیشتر در حاشیه قرار می‌گرفت. یکی از پیچیده‌ترین و بحث برانگیزترین ابعاد شخصیت خلخالی رابطش با آیت الله حسین علی منتظری است. خلخالی بعد از مرگ آیت الله عظمای عراقی حتی در سخنرانی‌ها و نوشتارهایش از مردم خواست به منتظری رجوع کنند و او را مرجع خود بدانند. اما هنگامی که اختلاف بین منتظری و حکومت بالا گرفت و منتظری از جایگاه قائم مقام رهبری کنار گذاشته شد، خلخالی در موقعیتی دشوار قرار گرفت. از یک طرف وفاداری شخصی و فکری به منتظری و از سوی دیگر سابقه‌اش به عنوان قاضی انقلاب و حامی جدی خمینی باعث شد که در این دوران سکوتی سنگین و چند لایه اختیار کنند. او نه تمام قد از منتظری حمایت کرد و نه با صراحت در برابر او ایستاد. این سکوت بعدها از سوی برخی تحلیلگران نوعی تلاش برای باقی ماندن در منطقه آتش‌بس سیاسی، جایی میان دو خط تفکر متضاد.
پس از درگذشت خمینی در سال 1368 معادله قدرت در جمهوری اسلامی تغییر کرد. بسیاری از افراد و گروه‌هایی که تا آن زمان پشتوانه مستقیم از رهبر انقلاب داشتند، ناگهان خود را بدون آن حمایت یافتند. خلخالی نیز یکی از همین افراد بود. وقتی در انتخابات دوره دوم مجلس خبرگان رهبری نامش ثبت شد، شورای نگهبان صلاحیت او را رد کرد. این ضربه سنگینی بود. او در صحن مجلس نطقی آتشین ایراد کرد و گفت: اگر من صلاحیت ندارم، پس تکلیف همه اعدام‌ها و مصادره‌ها که با امضای من بود چیست؟ اگر من بی صلاحیت بودم، چرا انقلاب را من تثبیت کردم؟ اگر من اشتباه کردم، پس باید بنیاد مستضعفان و تمام اموال مصادره شده بازگردانده شود. اما ساختار حکومت دیگر به این سخنان اهمیتی نمیداد. دوران او گذشته بود. در سال 1371 وقتی برای انتخابات مجلس چهارم ثبت نام کرد، بار دیگر رد صلاحیت شد. این بار با این علت رسمی: فقدان صلاحیت علمی و اخلاقی. این جمله برای کسی که خود را سرباز فداکار امام می‌دانست در هر ضربه‌ای دردناک‌تر بود. خلخالی پس از این ناکامی‌ها ناچار شد به قم بازگردد و به شکل محدود در فعالیت‌های حوزوی و مذهبی شرکت کند. اما او دیگر در هیچ ساختار رسمی قدرت نقشی نداشت. 14 سال پایانی زندگی او دوره انزوای سیاسی کامل بود. اما این انزوا تنها سیاسی نبود، اجتماعی و خانوادگی هم بود. در جامعه‌ای که از جنگ گذشته از فضای انقلابی فاصله گرفته و به سمت زندگی روزمره رفته بود. نام خلخالی برای بسیاری یادآور اعدام، ترس و خشونت بود. نزدیک شدن به او مساوی بود با تحمل انگ تاریخی. خلخالی 2 فرزند داشت، فاطمه و محمد. فاطمه خلخالی که سالها خارج از ایران زندگی کرده و در حوزه حقوق زنان فعالیت داشت، در یک مصاحبه گفت: پدرم در فضای قرار گرفت که اختیار عمل شخصی زیادی نداشت. فضای انقلاب، تعصب ایدئولوژیک و شرایط اجتماعی انسان را در یک مسیر ناگزیر قرار می‌دهد. این سخن او باعث شد بسیاری از رسانه‌ها بگویند فاطمه نیز پدر را توجیه می‌کند. در حالی که او بعدها توضیح داد: من کارهای پدرم را توجیه نکردم، فقط سعی کردم فهم شرایط را توضیح دهم. میان فهمیدن و تایید کردن تفاوت است. محمد خلخالی اما موضعی متفاوت داشت. او به طور مستقیم اعلام کرد: بسیاری از کارهای پدرم اشتباه بود. او زیادی اعتماد کرد. او فکر میکرد انقلاب همیشه همان حال و هوای سال 57 را دارد. این سخنان برای نخستین بار خطی روشن میان شخصیت سیاسی و زندگی خانوادگی خلخالی کشید. خلخالی نه تنها افراد سیاسی را اعدام میکرد، بلکه در برخی پرونده‌های اخلاقی و اجتماعی نیز حکم‌های سخت صادر کرد. از جمله پری بلنده، زن مشهور محافل شبانه تهران، اشرف چارچشم، سریع القلم معروف به سلطان تریاک جنوب تهران. این افراد با اتهام فساد فی الارض اعدام شدند. اما جواد ذبیحی، مداح مشهور و خوش صدا، تراژدی تلخ‌تری داشت. در سالهای پایانی زندگی خلخالی با بیماری قلبی و ضعف عصبی دست و پنجه نرم می‌کرد. برخی منابع گفتن سرطان داشت، اما او در مصاحبه‌ای گفت: سرطان ندارم، فقط قلبم فرسوده شده. حقیقت این بود که روح و روان او نیز فرسوده شده بود. سادات خلخالی 5 آذر 1382 در قم درگذشت. او در حرم حضرت معصومه دفن شد، جایی که روزگاری نماد اعتبار روحانی او بود. اما برخلاف دوران قدرتش، تعشیه او بی سر و صدا بود. هیچ مقام بلندپایه‌ای در مراسم حضور نداشت. هیچ خیابانی به نامش نشد. هیچ یادبودی برای او ساخته نشد. گویی تاریخ او را ثبت کرده بود، اما نه برای تجلیل، برای عبرت. امروز نام سادات خلخالی در حافظه جمعی ایرانیان به عنوان نماد قاطعیت انقلابی همراه با خشونت ساختاری شناخته می شود. موافقانش می گویند اگر او نبود انقلاب بلا تکلیف می ماند و دشمنان فرصت سازماندهی می یافتند. و مخالفانش می گویند او قانون، انسان و عدالت را قربانی هیجان سیاسی و احساس انتقام کرد. اما فراتر از این دو نگاه، حقیقت شاید در یک جمله نهفته باشد. خلخالی محصول زمانه‌ای بود که در آن سرنوشت افراد با سرعتی غیرعادی تعیین می‌شد. زمانه‌ای که در آن قاطعیت فضلیت بود و تردید خیانت. و وقتی زمانه تغییر کرد، او دیگر جایی نداشت.